وقتی رهبری و عالمی نیتش صالح هست، درست هست، سرایت میکنه به رعیت. بعضی توبه ها هم توبه یکی نیست. بعضی توبه ها توبه یک شخصه، بعضی توبه ها توبه یک امت هست. توبه پدر توبه کل خانواده است. توبه عالم و رهبر توبه کل جامعه هست. بعضی افراد عادی توبه خودشون مال خودشونه. چقدر زیباست اگر رهبری توبه بکنه، عالمی توبه بکنه، مسئول سیاسی توبه بکنه، بزرگی توبه بکنه، معلمی توبه بکنه، مدیر یک شرکتی توبه بکنه، کل زیر مجموعهش بهشون سرایت میکنه. مبدأ خیلی مهمه. هنوز دیر نشده. ما کم کم داریم تو روزها و شب‌های حساس رمضان قرار میگیریم. اگر رمضان رو 30 تا دوست حساب بکنیم، اگر یکیشون مرد به رحمت خدا رفت، 30 تا دوست دلسوز خیرخواه، اگه 2 تاشون مرد، اگه 3 تاشون مرد، اگه 15 تاش مرد، آیا میگید 15 تای دیگه دارم اون 15 تا رو مردن؟ نه، هرگز نمیگید. دوست خوب اگه 1000 تا باشه بازم کمه. دوست بد اگر یکی باشه همونش هم زیاده. ما امروز تو روز چندم رمضان قرار داریم. اگر هر روز رمضان رو تشبیه بکنیم به یک دوست خوب خیرخواه که برای خیرخواهی و دلسوزی ما آمده، یکیشون رفت، 2 تاشون رفت، 3 تاشون رفت، حالا مردن، رفتن، هنوز 15 تا دیگه دارم، نمیگید. حداقل این 15-14 تایی که هستن اونا رو دریابیم. اینا هم یکی بعد از دیگری میرن. خورشید برای من و تو توقف نمیکنه. منتظر من و تو نمیشه تا خودمون رو جمع جور بکنیم. خورشید همینطوری که حرکت میکنه اشعه‌شو تولید میکنه و به زمین و گرماشو داره میبخشه. رمضان ماه بهار دلهاست. دلهامون رو ترمیم بکنیم. الحمدلله امسال بهار طبیعت با بهار دلها، رمضان با سال خورشیدی جدید 1402 با هم فرا رسیدن. طبیعت پوست اندازی کرد، لباس نو و سبز پوشید. کل طبیعت گلها غنچه شدن و بعد شکفته شدن. اونهایی که تو دشت و صحرا زندگی میکنن میبینن که چطوری این گلهای لاله، گلهای شبگو، گلها، این طبیعت چطوری لباسشو عوض کرد. اینا همه خدا فرستاده درس عبرتی برای ما و شما. لباس کهنه‌شو دور انداخت. رمضان هم فرستاد که ما هم پوست اندازی بکنیم. و لباس تقوا ذالک خیر، لباس تقوا بر دلهامون بپوشونیم. این برای شما بهتر است. مبدأ، قدرت نیت، سکوی پرتاب. دوم مقصد یعنی هدف. انسان باید بین مبدأ و مقصد حرکت بکنه. نیتش خدایی، انگیزش خدایی باشه و هدفش خوشنودی و رضایتمندی رب العالمین باشه. چرا میگیم مقصد؟ لازمه که برای خودت تعریف بکنید. چون کسی که مقصد داره، هدف داره، برنامه داره. در ابتدای صحبتم هم گفتم
هر کسی هدف نداره تو زندگیش، برنامه‌ای هم نداره. پس مقصدتونم باید خدایی باشه. هر عملی، هر کرداری، هر گفتاری، هر حرکتی باید برای رضای خدا و خوشنودی خدا باشه تا جواب بده. چه خدمتت به خلق خدا، چه عبادتت. ما تو کشورمون خیلی چیزای اجباری داریم. نماز اجباری داریم. نماز باید عاشقانه باشه. عبادت 3 تا عبادته. خواجه انصار میگه عبادت العبید، عبادت التجار، عبادت الاحرار. عبادت بردگان میگه از روی ترسه. عبادت تجار از روی معامله است. من نماز میخونم به من بهشت بده، من نماز میخونم روزه میگیرم به من فردوس بده، یه باقی تو بهشت بده، حور این بده، چشمه فلانجا بده، فلان بده. عبادت تجار. اما عبادت سوم عبادت الاحرار، عبادت آزادگان، احرار، اونایی که خدا را اونطوری که باید شناختن. خداوند سوره فاتحه، سوره حمد و با کلمه الحمدلله رب العالمین شروع کرده. چرا نگفته الشکر لله رب العالمین؟ در نگاه من و شما فکر میکنیم که شکر و حمد هر دوتا یک معنی میدن. درسته از یک خانواده هم، حمد و ثنا، شکر از یک خانواده هم. اما شکر در مقابل نعمت هست، هم در مقابل عظمت و بزرگی و کبریا و اوصاف بزرگی است. ما خدا رو به خاطر نعمت شکر نمی کنیم، حمد و ثنا نمیگیم. خدای شایسته بزرگی و عظمت هست، شایسته حمد منه، اونقدر بزرگی که من نمیتونم حمدش و ثناش نگویم. بعد این الف و لام بهش میگن الف و لام جنس، یعنی تمامی انواع حمد و ثنا برای بزرگی و عظمت خداست. ذاتی بزرگتر از رب العالمین نیست. فرمانروای مطلقه، رب العالمینه. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. تو خیلی زیبا و بزرگی. اگه دلم نخواد بزرگی تو رو بگه، حمد و ثنای تو رو بکنه، نمیتونه. مثل یک تابلو قشنگی است که خیلی زیبا و جذابه. تو نمیتونی انکارش بکنید این زیبایی رو. تو نمیتونی زیبایی گل رو انکار بکنید، نور خورشید رو انکار بکنید. اگه کسی دیگه خورشید نور نداره، اشعه نداره، دیگه این یه مشکلی تو عقلش داره. خورشید رو متهم نمی کنن. الحمدلله رب العالمین. عبادت آزادگان، اونایی که الله رو بر مبنای آگاهی و شناخت و عشق و معرفت و باور و یقین دارن بندگی میکنن، اونا هیچ موقع سیر نمیشن از حمد و ثنای الله. وقتی عشق و آگاهی با هم جمع میشه و عشق نتیجه معرفت و شناخت و آگاهی است، آدم عاشق هیچ موقع سیر نمیشه از معشوقش. از 4 چیز نسبت به معشوقش سیر نمیشه. یکی از نگاه کردن به معشوقش. چشمش هیچ موقع خسته نمیشه. دو، از شنیدن صدای معشوقش هیچ موقع سیر نمیشه. 3، از هم کلام شدن با معشوقش هیچ موقع سیر نمیشه. علما میگن اگر میخوای که الله با تو هم کلام بشه، قرآن تلاوت بکن. اگر میخوای تو با الله هم کلام بشید، در نماز نیست.
پس یک انسان عاشق از نگاه کردن به معشوقش سیر نمیشه، این چشمش بازتر میشه. ابن قیم الجوزی در کتاب، اگه اشتباه نکنم، طب نبوی، یا در یکی از کتابهاش گفته 4 چیز چشم روشن میکنه. یکی نگاه به کعبه، لباس کعبه سیاست، نه هر رنگ سیاهی چشم تاریک میکنه. وقتی در مقابل کعبه قبلگاه جهان اسلام قرار میگیرید، این چشم هر لحظه بازتر میشه. آیا شده که نگاه کعبه بکنید اینطوری کم کم چشمت جمع جورتر بشه؟ نه. دوم نگاه به خط مصحف، نگاه به خط سیاه مصحف کلام رب العالمین. سوم نگاه به مناظر زیبای طبیعت. پس انسان عاشق از نگاه به معشوقش، از هم کلام شدن با معشوقش، از شنیدن صدای معشوقش، از خدمت به معشوقش سیر نمیشه، از بندگی و عبادت سیر نمیشه. پس مقصدمون رو درست بکنیم. آگاهی، عشق، عشق، عشق. سوم ابزار و وسایلی که تو رو از مبدأ به مقصد برساند. این ابزار و وسایل باید از جنس مبدأ و مقصد باشد. با معصیت نمیشه به رضای خدا رسید. با کشتی نمیشد به تهران رفت. طاعت خداست که تو رو با خلوص نیت که تو رو به رضای خدا میرساند. ابزار و وسایلی که تو رو به رضای خدا میرساند، خدا باید تشخیص بده که چه ابزاری تو میتونید و وسایلی استفاده بکنید. شاید خیلی سوال برای جوانای ما پیش بیاد، مسلمانه، خدا رو قبول داره، اما نماز نمیخونه، اما روزه نمیگیره، اما اعمال اسلام رو انجام نمیده. میگه من بدون نماز به آرامش رسیدم. نماز لازم نیست، نماز میشه تو دلت خوند، خدا نیازی به نماز من نداره. این سوال برای خیلی از جوانای ما پیش آمده. شما وقتی که یک وسیله برقی رو میخرید، یک کاتولیک همراهشه. اگه دوست دارید اینو استفاده بکنید، یک کاتولیک همراهشه. با طبق اون کاتولیکی که همراهشه، چه کتاب راهنما، از اون استفاده بکنید. اگه طبق اون کتاب راهنما استفاده نکنید، اون ابزار به تو ضرر میرسونه یا میسوزه. کارآمد نیست. قرآن کتاب راهنماست. دوم، یه مثال ساده. وقتی شما توی شرکتی کار میکنید، نیاز به اون پول دارید، به اون حقوق دارید، توی شرکتی کار میکنید، صاحب شرکت، مدیر شرکت یک برنامه‌ای داره برای چه کاریش. یه صفحه فرم میذاره جلو تو وقتی که میخوای استخدام بشید. میگه اول این فرمو پر کن، امضام بزن، بعد شما کارمند ما هستید. خیلی عجیبه. اون فرمو میخونید یا ناخوانده امضا میکنید، چون به اون پول لازم دارید، به اون پول نیاز دارید، امضا میزنید و از فردا حتی لباس فرم میپوشید. مقید سر ساعت 7 باید تو شرکت باشید. ساعت 2 بعد از ظهر مرخص میشید. روز 8 ساعت باید کار بکنید. کار تو اینه. اگر طبق مقررات اون شرکت عمل نکردید، از شرکت اخراج میشید. حقوقت هم بهت پرداخت نمیشه. ولی وقتی نوبت اسلام و خدا میرسه، نه ما خدا رو قبول داریم ولی نماز نه، روزه نه، اینا دست و پاگیره، اینا سخته. خب خدا هم تو رو از بندگی خارج میکنه. همونطوری که از شرکت بیرونت کردن، خدا میگه من چنین بنده لازم ندارم. اگه اصل قضیه رو قبول نداره، اون یه بحثیه. اگه کسی خدا رو قبول نداره، آزاده. لا اکراه فی الدین.
خدا نمیخواد خودش رو تحمیل بکنه بر کسی، میخواد ارتباط بنده با الله عاشقانه باشه، عاقلانه باشه، بر مبنای خرد و هوش و معرفت و شناخت باشه. بیا با حوری جنت منه برگردنم منت، نهایی مقصدم چون رویت ستار میگردن. وقتی اصل رو قبول کردید باید کل برنامه ها رو تا آخر اونطوری که خودش گفته، اگه طبق اون کاتولیک کتاب راهنما عمل نکنید، سلیقه شخصی خودت، خدا میگه من همچی بنده‌ای نمیخوام. خدا اون روز نیاره که بگه من فلانی رو نمیخوام. نتیجه عمل کرده ما. الله نیاز ماست. چند روز پیش نخست وزیر جوان مسلمان اسکاتلند اصالتا پاکستانی شد نخست وزیر اسکاتلند. یک جوان کم سن و سال، فکر نکنم 40 سالش بود، شهردار لندن، دوباره یک مسلمان پاکستانی. دیگه مسلمان ها در اروپا دارن قله رو میگیرن. آمار مساجد تو فرانسه و انگلیس و اونها روز به روز داره بالاتر میره. اونا از روی تحقیق، هنرپیشه ها خیلی هاشون دارن مسلمان میشن. همونایی که ما فکر میکنیم اینا دیگه از شهرت و لذت و شهوت و ثروت گذشتن، تو خلوت خودشون وقتی میخوان بخوابن، تو اون خلوت احساس نیاز میکنن به اون خلأ خودشون نشون میده. کتاب از آهنگ پاپ تا آهنگ نابو برید بخونید. نحوه مسلمان شدن بیش از 100 نفر از هنرپیشه ها و خواننده های پاپ و رپ و کشیش های مسیحی و فلسفه دانا و امثال روژه جارودی فرانسوی بعد از 30 سال تحقیق رو به قبله اسلام استاد. و ما مسلمان ها این دین به این عظمت، این قرآن که اروپا رو مات و مبهوت کرده، مستشرقین و خاورشناسا رو مات و مبهوت کرده، فقط متدینین ما فقط اونو دیگه میبوسن. امروز مشکلی که در جهان اسلام هست، بی سوادان متدین و تحصیل کرده های غیر متدین. بی سوادا باید خودشون رو به علم آراسته بکنن و تحصیل کرده ها رو باید خودشون رو باید با تقوا و ایمان وسایل و ابزار باید از اون چیزی باشه. وقتی اصل قضیه رو قبول کردیم، رب العالمین رو قبول کردیم، باید ابزار و وسایلی و نسخه‌ای که اون برای ما پیچیده بهش عمل بکنیم. دین خرافی نیست، دین بدعت و شرکیات نیست، دین سلیقه های شخصی نیست. الحمدلله الان در کشور ما موجی از حرکت های توحیدی را افتاده، انزجار از خرافات و بدعت ها و شرکیات را افتاده. کشور داره متحول میشه. دیگه کسی نیت کردم 4 رکعت نماز فرض ظهر اجباری از ترس اخراجی دیگه کسی نمیخونه. من و تو چقدر نقش داریم تو آگاهی جامعه. تجار ما چقدر نقش دارن.
شیخ یوسف درباره تجار صحبت کرد، درباره زکات صحبت کرد. تجار ما اگر تو بندر عباس 5000 تا تاجر داشته باشیم، هر تاجری هزینه یک دانشجوی فوق لیسانس و دکترا قبول بکنه. اون استعداد داره میخونه فوق لیسانس و دکترا تو هر تخصصی، نفت و گاز، مدیریت، پتروشیمی، هر چی که بخونه، حقوق. هر تاجری بیاد هزینه یک بورسیه یک دانشجو رو پرداخت بکنه. 5000 تا تاجر، 5000 تا دانشجو فوق لیسانس و دکترا. بعد از 10 سال نها کن چی میشه. اگر زکات هم میخوای بدید، زکات به فقیر تولید کننده بدید. فقیری که امروز دانشجوست، به خاطر ترمش انصراف میده، باهوشه، با استعداده، تو از زکات هم میتونی بهش بدید. ولی بهتره که بهش قرض بدید. اگه تاجرید، اهل معامله هستید، بسم الله، با خدا معامله بکنید. 5000 تاجر بندر عباسی بیان 5000 دانشجوی ضعیف و فقیر رو که استعداد دارن تو کشور بورسیه بکنن، بهشون قرض بدن. بعد از 10 سال تو چند هزار فوق لیسانس و دکترا تو 50 تا 100 تا تخصص دارید. جامعه رو متحول کردید. ولی تجار ما چطوری زکات میدن؟ در خونهشون صف کشیدن 50-100 نفر 100,000 تومان، 100,000 تومان، 100,000 تومان، 100,000 تومان، 100,000 تومان. هم توهین به فقیر میکنن و هم گداپروری میکنن. بعضی جنس های بنجولی و استوکی که تو مغازه‌شون مونده حساب میکنن، همون به اسم زکات میدن به فقرا. خودشون هم شیخ خودشونن و مفتی خودشونن. جنس های موندی که کسی نمیخره حساب زکاتشون میکنن، پرداخت میکنن. خدا مال پاک و زیبا رو قبول میکنه. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. منت سر فقیر نذارید. از فقیر تشکر بکنید که اگر فقیر زکات تو رو قبول بکنه. اگر نکنه چه کار میکنید؟ رو دستت میمونه. و چهارم ارزیابی، مبدأ، مقصد، وسایل و ابزار ارزیابی. هر کسی ارزیابی نداره، حساب کتاب نداره، ورشکست میشه. حساب کتاب داشته باشیم. حضرت عمر خیزرانی داشت رضی الله عنه، روز دیگران رو تنبیه میکرد اگر کسی خلافی میکرد، اما شب که میشد وقتی به خلوت خودش میرفت که بخوابه، این لنگشو بالا میکشید تا ساق پاکش، تا زانوش، لنگی که پوشیده بود بالا میکشید. وقتی در خلوت خودش به بستر میرفت بالا میکشید تا زانوش. خیزرانی که به روز خلافکارا رو تنبیه میکرد میزد به ساق پای خودش، ای عمر حساب پس بده، امروز از صبح تا غروب تا شب چه کار کردید؟ و حضرت عمر رضی الله عنه میگه که اگر روز قیامت صدا بزنن در دشت محشر که همه خلائق بهشتی هن، مگر یک نفر عمر فکر میکنه اون یک نفر عمره. از خودش راضی نبود. ما 4 رکعت نماز میخونیم، مردم همه جهنمی میدونیم، خدا اونو نمیبخشه، خدا اونو فلان میکنه، اینو فلان، اون اینطوره. غرور با عبادت خیلی بده. معصیت با ندامت خیلی بهتر از غرور با عبادته. انسانی که عبادت و بندگی خدا میکنه باید متواضع باشه، نگاه خوبی به بندگان خدا داشته باشه، به بندگان خدا فرصت بده همونطور خدا به خودش فرصت داده. بعضی از روزه‌دارا با روزشون، با نمازشون کمک به دیگران میکنن، خودشون هیچ سودی از روزشون نمیبرن. طرف بدهکار داره روزه میگیره، پولم داره، مغازش هم فعاله، بدهیش نمیده، قرضش نمیده. این روزش مال خودش نیست، فقط گشنگیش مال خودشه، اما ثوابش به اون بده طلبکارش میدن. طرف روزه از غیبت داره میکنه، این ثواب نماز و روزش مال خودش نیست، فقط خم و راست شدن و تشنگی و گرسنگی مال خودشه.
اما ثوابش میدن به اون کسی که غیبتش کرده. سبحان الله. میگه من 30 تا روزه گرفتم، روز قیامت میگه تو مفلسید. من اینقدر نماز میخونم تو فقیرید، مفلسید. همش غیبت میکردید، حق و ناس به گردنت بود. ارزیابی، حساب و کتاب. ابوبکر صدیق رضی الله عنه که ایمانش سنگین‌تر از ایمان امت بود، میگه اگه روز قیامت یه پام تو بهشت باشه، پای دومم خارج از بهشت، ما امنت مکر الله، بازم امان در امان نیستم از خداوند تا اینکه هر دو تا پام بذارم تو بهشت. و بالاتر از همه رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه هیچ کسی با عملش به بهشت داخل نمیشه مگر اینکه رحم خدا شامل حالش بشه. گفتن حتی تو یا رسول الله؟ گفت حتی من، اگر خدا به من رحم نکنه. تواضع رو ببینید، فروتنی رو ببینید. هر چه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی، کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی. از مکافات عمل غافل نشو، گندم از گندم بروید جو ز جو. ممنون از حوصلتون، از ادبتون، حسن استماعتون، تواضع و فروتنیتون. به خاطر خدا نشستید، تو خانه خداست. شما همتون مهمان صاحب خانه هستید، همتون مهمان اونید. پاداش همه شما با خودشه. من از همه شما تشکر میکنم. همتون رو به خاطر خدا دوست دارم. همتون برای من عزیزید، قوت قلب هستید. ما هر چی داریم اول از لطف خداست و دوم از دعای خیر شماست. برای من فرقی نمیکنه خویشاوندم باشه، بندری باشه، هم استانی و هم کشوری باشه، یا برادر بلوچ و کرد و شیعه و سنی باشه، فرقی نمیکنه، یا برادر مهاجر و تاجیک هم باشه، یا از هر کشوری دیگه. چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هی هموطن که سارا جهان همارا. علامه اقبال لاهوری میگه چین و عرب مال منن، هندوستان مال منه، مسلمان هر کجا باشه هموطن منه، سارا جهان همارا. کل جهان و مردم جهان همه مال خودمن، همه متعلق به منن، همه رو از خودش میدونه. و خداوند میفرماید انما المؤمنون اخوه. مسلمان ها و مؤمن ها با هم برادر و خواهرن. و حکیم عرب میگه رب اخ لک لم تلد امک. خیلی وقتا برادر و خواهری برای تو پیدا میشه که زایده مادرت نیست، از مادرت به دنیا نیامده ولی برادر و خواهرته. این برادر و خواهر ایمانیه. قدر این دوستی به خاطر خدا و اخوت برادری رو بدونی. التماس دعای خیر از همتون دارم. از محضر علما و شیوخم عذرخواهی میکنم، از اطاله کلامم عذرخواهی میکنم. از خداوند میخواهیم که همه ما و شما را عاقبت به خیر بکنه. کتاب‌های خوبی اگر دیدید بخونید عزیزم. این کتاب خیلی کوچیکیه، چگونه به خدا نزدیک بشویم، دعا، توبه، رمضان. خیلی چیزهای مفیدی داره. اون کتاب از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب هم بخونید، خیلی تحول در شما ایجاد میکنه. در من که خیلی تحول ایجاد کرد. بالاخره ما مدیون محبت‌های شما هستیم. ما رو در دعای خیرتون فراموش نکنید. همینجور که نشستی نگاه تو صورت هم بکنید، دست هم رو درست بفشارید، یه لبخند هم بزنید، هم دیگه رو حلال بکنید. همینجور که نشستی دست بچهای کوچک اول بگیرید، یه لبخند همراه با لبخند. سفیدی دندان جز عورت نیست، یعنی لبخند بزنید که سفیدی دندانتون هم پیدا بشه. دست بچه‌ها گرفتید، بچهای کوچک، آفرین. هم دیگه رو حلال بکنید. من دست میگیرم، دست میگیرم دیگه نمیتونم دستم